سلام به همه شما عزیزان. یادتونه اون روز گفتم که اینجا پر از سرگرمی برای دوستداران سرگرمی و علم و فرهنگ و ادب. الان اومدیم به یکی از اون بخش‌های سر زدیم که پر از سرگرمی و هیجاناته. از خانم بکی سرآشپز امروز پرسیدم چه چیزی دستور غذای ایشونو خاص کرده و در جواب من پاسخ دادن که 12 سال پیش وقتی که پیتزا و یا پاستایی می‌خوردن دچار دلدرد می‌شدن و همین باعث شد که به دنبال یک دستور غذای خاص بگردن که این مشکل رو برطرف کنه. در نهایت به این نتیجه رسیدن که یه دستور غذای خاص بدون گلوتن تهیه کنن و همینطور برای ما گفتن که 2 کتاب نوشتن که توی این کتاب به همه خواننده ها، به همه علاقه‌مندان به آشپزی توضیح دادن که چطور میتونن غذاهای بدون گلوتن رو تهیه کنن. به بخش آشپزی سر زدیم و حالا میخوایم بریم به یکی دیگه از بخش‌های جالب این نمایشگاه کتاب. همینطور که بهتون گفته بودم این نمایشگاه کتاب فعالیت‌های متفاوت برای همه علاقه‌مندان داره. بهتره بریم یه سر بزنیم به بخش کودکان و ببینیم که چه فعالیت‌های اونجا داره برگزار میشه. از بچه‌ها پرسیدم که از احساسشون در مورد شرکت در این نمایشگاه برام بگن و همشون گفتن که احساس شادی و هیجان دارن چون تونستن فعالیت‌ها و بازی‌هایی رو که دوست دارن اینجا انجام بدن. همینطور اونا گفتن که خیلی دوست دارن بازم به این نمایشگاه بیان و فعالیت‌های متفاوتی رو تجربه کنن. امروز اینجا هستم با چارلی از انتشارات نیو ارا. آقای چارلی به نمایندگی از انتشارات نیو ارا در مورد غرفه‌شون گفتن ما منحصراً ناشر کتاب‌های الیوان هاورد هستیم که کتاب‌هاشون به بیش از 50 زبان منتشر شده و در بیش از 160 کشور توزیع شدن. یکی از معروف‌ترین کتاب‌هایی که در اینجا داریم راه به سوی شادیه که یک راهنمای عاقل برای زندگی بهتره و به طور جهانی پذیرفته شده و دارای 21 اصل ساده برای داشتن یک زندگی شاده که مردم با اون موافق هستند. این کتاب به بیش از 50 زبان منتشر شده و مردم شارجه به خوبی تونستن این کتاب رو دریافت کنن و من واقعا از تبلیغ کتاب‌هامون لذت میبرم. وقتی ازشون پرسیدم چه چیزی این غرفه رو خاص کرده پاسخ دادن این غیرعادیه که یک ناشر تنها نماینده یک نویسنده باشه چون ما فقط نماینده الیوان هاورد و کتابهاش هستیم. اون یک فیلسوفه و در دانشگاه جورج واشنگتن در آمریکا در رشته مهندسی تحصیل کرده و کتاب‌های داستانی و غیر داستانی زیادی در ارتباط با روانشناسی و ذهن، جامعه شناسی، خودسازی و حتی کتاب‌هایی در زمینه‌های آموزش کودکان منتشر کرده و در آخر گفتگو از تجربهشون در حضور در 40مین دوره نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه صحبت کردن و گفتن برای من واقعاً الهام بخش بود که اینجا در شارجه هستم و شهری رو می‌بینم که از نظر فرهنگی غنیه و دوست دارم از عالی جناب شیخ دکتر سلطان القاسمی قدردانی کنم که به ما این فرصت رو دادن کتاب‌هامون رو به معرض نمایش عموم بذاریم و مردم رو برای کتاب خوندن تشویق می‌کنن. میدونید من از جایی هستم در لندن که تعداد مردمی که کتاب میخونن در عصر دیجیتال بسیار کمه و دیدن این تعداد بالا از دوستداران کتابخوانی در زیر یک صف خیلی شگفت انگیزه و به اداره کتاب شارجه تبریک گفتن از اینکه تونستن امسال به عنوان بزرگترین نمایشگاه بین‌المللی کتاب دنیا شناخته بشن.
بالاخره به خوشمزه ترین بخش این نمایشگاه رسیدیم، جایی که بوی قهوه‌های خوشبو و غذاهای خوشمزه هر بازدیدکننده‌ای رو وسوسه میکنه تا به اینجا بیاد و از نوشیدنی‌های متفاوت و خوردن غذاهای مختلف لذت ببره. شما میتونید همینطور که در حال نوشیدن قهوه هستین کتاب مورد علاقتون رو ورق بزنید و از این فضای قشنگ لذت ببرید. آقای علی صاحب و مدیر ایستگاه غذایی ساج در مصاحبه با ما گفتند که ساج یک مفهوم جدید در امارات است که هر قشری از مردم، کودکان و بزرگسالان میتونن از غذاهای متعدد و متفاوت ما لذت ببرند. ایشون گفتن در ایستگاه غذایی ساج با ساندویچ‌ها و نوشیدنی‌های لذیذمون از مردم پذیرایی می‌کنیم. به خصوص از کودکان با سیب زمینی سرخ کرده، پاپکورن و پنکیک، چرا که در این نمایشگاه شاهد کودکان بازدید کننده زیادی بودیم و این خیلی خوبه که ما تونستیم شعبه اصلی ساج رو در این رویداد راه اندازی کنیم. در ادامه گفتن که بازخوردهای مثبت زیادی رو از مردم دریافت کردیم و ما هم با انرژی از اونها پذیرایی میکنیم. در آخر از اداره کتاب تشکر کردن برای برگزاری این رویداد بزرگ که بجز کتاب شامل برنامه‌های سرگرم کننده زیادی بود که جمعیت زیادی رو به خودش جلب کرد تا از نمایشگاه شارجه بازدید کنند. امروز در خدمت دکتر محمد عباد هستیم و میخوایم از تجربه حضورشون در این نمایشگاه سوال بپرسیم. آقای دکتر، میشه لطفاً از تجربتون در حضور در این نمایشگاه بین‌المللی کتاب برای ما بگید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. همچنان که خودتون واقف هستین و میدونید که ما میگم نمایشگاه کتاب شارجه یکی از نمایشگاه‌های اوائل در عالم هست حقیقتش، که حدود 40 ساله که از عمرش و از تأسیسش میگذره و هر سال ما شاهد پیشرفت‌ها و تطوراتی هستیم حقیقتاً که هر سال با چیزهای جدیدی ما برخورد میکنیم. و اینکه ببینید کافی است که ما بدونیم عدد به حساب انتشاراتی که شرکت کردن امسال تا اونجایی که بنده اطلاع دارم حدود 1600 و چیزی هست، 30 و چیزی. و در کنارش ببینید خوشبختانه اینقدر به حساب مهتمین به این امر لطف کردن و اینقدر سعی کردن که اون رو به هر حال به حد اعلاش برسونن که تا اندازه که باز بنده در جریان هستم از نظر تعداد خرید و فروش کتاب ها به حساب اول هست در دنیا، شاید اطلاع پیدا کرده باشید. و در کنار این ببینید در نمایشگاه کتاب شارجه نه تنها ببین عرض و فروش کتاب هست و بس و تألیفات، بلکه فعالیت ها و حرکت های دیگری هم در کنارش هست که کافی ما بدونیم حدود از 22 کشور جهان حدود 86 نفر تا اونجایی که بنده به اطلاع داده شده از حساب حالا متفکرین، هنرمندان، شعرا، ادبا اینها شرکت دارن که در کنار این حرکت حالا عرض کتاب و فروش و اینها دارن چیکار میکنن؟ اون چیزی که دارن برای مردم به هر حال برملا میکنن و عرضه میکنن و طبیعی که این فواید خاص خودشو داره که ارزشی، بلکه نه بگیم ارزشش داره، بلکه لازمه که افرادهایی که افرادی که اینجا هستن براش وقت بذارن، عزیزانی که در میتونن تشریف بیارن وقت بذارن بیان ببینن. حقاً ببین شارجه‌ای که الان برای چندمین سال هست، شاید بگیم حالا پیاپی اگه نباشه 2 سال هست که پیاپیه، ببین به عنوان عاصمت الثقافه یعنی پایتخت دانش و فرهنگ معرفی شده. پس ارزش این داره که انسان حقیقتا وقت بذاره براش و بیاد از نزدیک ببینه حالا چه رسد که فعالیتایی که وجود داره و اون فوایدی که وجود داره درش. شما چه پیامی برای دوستداران کتاب دارین؟ ببینین ما بگیم که اول ما باید
دوستی رو در مطالعه باید برای ما ایرانیان ایجاد بشه حقا. ببینید تا اندازه‌ای که حالا بنده اطلاع پیدا کردم سطح قرائت یا خوندن در کشور خودمون خیلی ضعیفه. فکر کنم 2% یا زیر 2% باشه. ما باید اول بگیم که نه اینکه چه پیامی برای خوانندگان کتاب داشته باشم، بلکه بگیم چه پیامی برای اینا که نمیخونن داشته باشیم. و ببینید ما امتی هستیم که قرآن اولین آیه‌ای که نازل کرده ما رو تشویق کرده به خوندن. اقرأ بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. ببین چند آیه اولی که اولین آیاتی که برای پیامبر اسلام نازل میشه قرائت، علم، پیشرفت، کرامت انسان بس داره ربط میده به مطالعه اون علم اون. اینجاست که سزاواره که انسان حقاً برنامه یومیش رو روزانه‌ای که برای خودش قرار میده مختص کنه برای مطالعات. نمیگم حالا حتما حالا شما بیاید در مواد به قول اسلامی باشه، حالا قرآن باشه، تفسیر باشه، حدیث باشه، نه، هر کتابی که شما علاقه دارید، تاریخ باشه، فیزیک باشه، ریاضی باشه، جغرافی باشه، هر چیزی باشه نیاز است که انسان براش وقت بذاره و بخونه. ببینید من میگم که بنا به حالا سوال سرکار خانم جمالی جزا الله خیر که پیامتون برای خوانندگان که برای قراء کتاب چی باشه، ببخشید من طولانی میکنم از قبل از سوالتون من میرم پیش دیگه. اینی که ببینید خواهش میکنم وقت بذارید خصوصا برای زیارت همچون موقعیت هایی که پیش میاد. ببینید چنانچه عرض شد خدمتتون نمایشگاه کتاب شارجه یکی از نمایشگاه های اوائل دنیاست و حقا سزاوار است که ما براش وقت بذاریم و بیایم ببینیم چه پیشرفت هایی شده. ببینید من دیروزم که در اینجا بودم یک نظری که داشتم میگم که بیش از 1632 تا اونجایی که بنده اطلاع پیدا کردم از انتشارات دنیا روی آوردن به اینجا و اینها طبعا هر سال میان، اما هر سال چیزای جدید دارن، هر سال برنامه‌های جدید دارن، معلومات جدید دارن. پس سزاوار است که دانشجویان ما، دانش آموزان عزیزمون، پدران خانواده فرزندانشون عادت بدن به این همچون زیارت همچون مکانی و اماکن تا اینکه دوست کتاب بشه. میشه